خب ورق پاره شد. درود بر شما. اگر شما با باتری ها کار میکنید حتما دیدید که موقع تعویض و جوشکاری جرقه های ناگهانی دارید، باتری سوراخ میشه یا اصلا جوش ها شلن. برای این کار نیاز به یک دستگاه خوب داریم. این برند کیانلی هستش. نقطه جوش هوشمند خازنی هست. کیانلی ماکرون اولترا. میخوایم تنظیماتش رو بررسی کنیم و ببینیم که چجوری میتونیم پالس های دوگانه رو تو این فعال کنیم. این دستگاه باتری داخلی نداره، از سوپر خازن استفاده میکنه، همون خازنهایی با حجم فاراد. برعکس مدل‌های قدیمی افت ولتاژ پیدا نمیکنه، خراب نمیشه و توان آنی بالایی داره، تا 5500 وات برای ما جوش میزنه. اول ببینیم چه چیزهایی همراه دستگاه بود و بعدا دستگاه رو تست میکنیم. این خود دستگاهه. 2 تا جای پراپ داره، 3 تا دکمه، یک صفحه نمایشگر. در اینجا جای شارژر هست، تایپ C. بهتره که وصل باشه. در اینجا جای پدال هستش، یعنی هم میتونیم به صورت دستی از این استفاده کنیم، هم به صورت خودکار. اگر به صورت دستی استفاده کنیم که در ادامه براتون خواهم گفت، حتما باید پدال متصل باشه. من پدال این رو ندارم، به خاطر همین از حالت اتوماتش استفاده میکنیم. این جعبه دستگاه است که نوشته کیانلی. 2 تا پراپ داره برای جوش. خوبیش اینه که در اینجا ما میتونیم نوک‌های پراپ رو تعویض کنیم اگر اینا خراب بشن. هر 2 تا به این حالت. یک سوهان همراشه که برای تمیز کردن این نوک‌ها استفاده میکنیم. یه برگه همراشه به زبان چاینا که احتمالاً با اسکن کردن این کد وارد وبسایت میشیم. و یه ورق نیکل. برای روشن کردن دستگاه دکمه پاور رو فشار میدم و نگه میدارم. خب دستگاه روشن شد. در اینجا چند تا گزینه هست. اول اینا رو بررسی کنیم. اولی حالت آتو هست. اگه دکمه اوکی رو فشار بدم، حالا میتونم با این دکمه منوال آتو بذارم. ما حالت آتو رو استفاده میکنیم چون پدالش رو نداریم. دوباره دکمه اوکی رو میزنم. حالا میام پایینی. این حالت منیواله که تنظیمات دستیه. فعلا با این کاری نداریم. میریم بعدی. در اینجا نوشته پری هیت 3 میلی ثانیه. این پالس اول برای تمیز کردن و نرم کردن ورق نیکل هست. بعدا تنظیمات رو اجرا میکنه. حالا میریم دومی. نوشته پالس. این قدرت اصلی برای ذوب فلزه. هر چقدر این زمان بیشتر باشه دستگاه قوی تر عمل میکنه. حالا یه گزینه اینجا هست. نوشته هیت گپ. این فاصله بین 2 پالسه. کدوم پالس؟ بین پری هیت و پالس اصلی. برای جلوگیری از سوراخ شدن باتری. گزینه آخرم اینجاست. نوشته تایم. چند بار اجرا بشه جوش دادن. اگر دکمه اوکی بزنم، الان نوشته 1 بار. 1 بار دیگه روش میزنم، شد 2 بار. یعنی 2 بار میزنه. من فعلا روی 1 بار میزنم. دوباره دکمه اوکی رو میزنم خارج بشه. بس ما با این 4 تا کار داریم. ولی روی دکمه ست هم بزنم. این دکمه رو میزنم، میام روی ست. حالا دکمه اوکی میزنم. اینجا باید این زمان رو تعیین کنیم. تاچ دیلی. چه مقدار دستمون رو اینجا نگه داریم تا بعداً دستگاه به صورت خودکار شروع به کار کنه. هر چقدر این زمان رو بالاتر ببرید وقت بیشتری دارید تا بتونید پراپ ها رو روی قطعه کار نگه دارید. فعلا روی 1.5 ثانیه هستش. به نظر من کفایت میکنه. بقیه گزینه ها رو فعلا کاری نداریم ولی میتونیم انتخابشون کنیم. مثلا آلارم بده رو 60 درجه. اینجا زبان چی باشه؟ انگلیسی یا چاینا. صدای بیپ بده دستگاه یا نه، همون صدای بوق. شاتدان، تمپریچر، زمان خاموشی. و در اینجا گزینه ریستور هست. یعنی اگه تنظیمات به هم ریخت شما میتونید روی اینجا گزینه ریستور بزنید. من در اینجا روی اوکی میزنم. دستگاه برمیگرده حالت پیش‌فرض. حالا اگه 1 بار دیگه روی این دکمه بزنم، میاد روی دکمه هوم. اوکی میکنم تا برگرده حالت اول. حالا پراپ ها رو متصل کنم. یکی مثبت، یکی منفی.
من میخوام از این ورق نیکل استفاده کنم. ورق نازکی هستش و زیاد شدت دستگاه رو بالا نمیبرم. شارژر متصل هستش. اول 2 تا ورق رو به هم جوش بدیم. خب حالا چطوری پراپ ها رو قرار بدیم؟ پراپ ها اینجوری باید عمود روی کار باشن. اگه کج بگیریم سطح مقطع کمتری رو فلز قرار میگیره. نباید زیاد اونا رو فشار بدیم. اگر فشار دست کم یا متوسط باشه باعث جرقه زدن و سوختن میشه. فشار زیاد بدیم جوش نمیخوره. الان دستگاه به حالت شاتدان رفت. اگه من بزنم نکنید عمل نمیکنه، چون دستگاه خاموش شده به صورت خودکار تو تنظیمات. دستگاه رو روشن میکنم. پریهیت رو روی 3 میلی ثانیه میذارم. اوکی میزنم. 3 میلی ثانیه. هیت کپ رو روی 8 میذارم. پالس رو کم میکنم، روی 10 میذارم. ده میلی ثانیه. حالا زمان تأخیر رو میام رو ست. در اینجا روی 8/10 ثانیه هست. اوکی میزنم. روی 1.5 ثانیه میذارم. 1.5 ثانیه به من وقت بده تا بتونم پراپ ها رو روی نیکل نگه دارم. خب میام بیرون. الان دستگاه آماده به کار. فعلا پراپ ها رو کج میگیرم تا بتونید نقطه جوش رو ببینید. در واقع باید پراپ ها عمود باشن. یه جوش دیگه بزنیم. دو تا زدم. خب همونطور که دیدید جوش خوبی زد. با پالس 10 میلی ثانیه زدم اینو. حالا میخوام پالس رو افزایش بدم. میبرمش رو 15. حالا میخوام 2 بار بزنه. تایم روی 1 هست. میبرمش رو 2. باید الان 2 بار بزنه. همونطور که دیدید 2 بار زد و جوش عمیق‌تر داره میده. دیگه نمیتونم جداش کنم. خب پاره شد. حالا بریم رو باتری بزنیم. قبل از کار روی باتری اول باید سطح رو تمیز کنیم. هرچی سطح تمیزتر باشه بهتر جوش میخوره. خب دستگاه روشن میکنم. میبرم رو حالت پیش‌فرض.
پریهیت 1/10 میلی ثانیه، هیت گپ 10 میلی ثانیه و پالس روی 15 میلی ثانیه هست. تایم هم روی 1 بار. خب به خوبی جوش زد. خب ورق پاره شد. دوباره تمیز کنم این بخش رو. یه بار دیگه میخوام جوش بزنم، این دفعه روی 2 بار. تایم رو میکنم 2. دو بار زد. خب پس همونطور که مشاهده فرمودید به راحتی داره برای ما جوش رو انجام میده. حالا یه بار دیگه این گزینه‌ها رو بررسی کنیم. گزینه اول حالت خودکار هست. اگر این دکمه رو بزنم میره حالت دستی که برای حالت دستی نیاز به پدال هست که پدال اینجا قرار میگیره در این نقطه. نوشته پریهیت. این یه پالس الکتریکی ضعیف و اولیه ایجاد میکنه. میاد سطح نیکل رو قبل از جوش اصلی آماده میکنه تا جوش محکمتر بشه. غالبا هم عددش پایینه. پس اگر سطح فلز اکسیده شده باشه یا کثیف باشه اون رو میسوزونه تا مسیر جریان اصلی باز بشه. گزینه بعدی پالس هست. این قدرت و زمان پالس الکتریکی اصلیه که نیکل رو ذوب میکنه. اتصال به باتری رو فراهم میکنه. هر چقدر ورق نیکل ضخیم‌تر باشه ما باید این عدد رو بالاتر ببریم. برای کار معمولی همین 15 میلی ثانیه خوبه. حالا هیت گپ یه فاصله زمانی بین پریشیت و پالس اصلی. این باعث میشه حرارت به خوبی پخش بشه و ورق سوراخ نشه. اگر این زمان رو ما کم بکنیم پالس اول و دوم با هم ادغام میشن و حالت جرقه رو ایجاد میکنن. آخرین گزینه تایم هستش. این میتونه تعیین کنه که دستگاه چند بار پشت سر هم جوش بزنه. الان 1 باره که رو 2 بار براتون امتحان کردم. گزینه دیلی رو هم که به خاطر دارید این زمان رو کمی بالاتر ببرید. مثلا 2 ثانیه. وقتی پروب رو روی محل کار قرار دادید 2 ثانیه صبر میکنه و بعداً جوش رو آغاز میکنه. برای برگشتن هم از دکمه هوم استفاده کنید. در اینجا بیایید روی گزینه هوم بزنید و اوکی. حالا میخوام آخرین آزمایش رو انجام بدم. میخوام پالس رو افزایش بدم. پالس رو گذاشتم روی 30 میلی ثانیه. ورق رو سوراخ کرد. پس اگر زمان پالس افزایش پیدا کنه شدتش زیاد میشه و ورق سوراخ میشه. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.